سلام دوستان، انشالله خوب باشید. این اولین ولاگ یوتیوب بوده، امیدوارم که دوست داشته باشید. میخوام که این ولاگ خودم معرفی کنم. من اسما دقاقله هستم، 15 سالمه، جسمی حرکتی و نابینای مطلق، دیدم در حد نور هست و انسانیت پای دهم، رشته انسانی و امیدوارم که بتونین ولاگای خوبی براتون بگیریم. من از فعالیت خودم بیشتر براتون میذارم. من حافظ 7 جز از قرآن کریم هستم و نقاشی انجام میدم، نقاشی به خط بریل دیگه. مروارید بافی، نوازنده پیانو، بعضی وقتا پردریای کوچولو هم میبافم، طرح ماکارونی و امید از کار انجام میدم. خیلی دوست دارم که حمایتم کنی تا من و مامانم بتونیم توی این کانال براتون ولاگای بهتری بگیریم و شما لایک و سابسکرایب یادتون نره. حالا مامانم میخواد با تو صحبت کنم. منم سلام میکنم خدمت همه بینندگان عزیز. امیدوارم که اسما در کنار شماها بیشتر دیده بشه، بیشتر حمایت بشه. کارهای برجستش، خیلی کارهای هنری انجام میده، مروارید بافی، نقاشی بریل، کارهای دستی زیاد انجام میده. مروارید بافی اینا دستبنداشن که تو دست منن، خودش بافته. گردنبند، دستبند اینا میبافه. کانال داره، تلگرام داره، حمایتش کنید. ممنون از شما. خدا نگهدار. دوستان انشالله شرایطش باشه بابا بعدا میاد جلو دوربین و دوتایی بود رو در رو باهاتون صحبت میکنیم. و دوستان من یادم رفت اینم بگم، من متولد 4/9/88م، 4 آذر 1385. دوستان عزیز، حالا اگر با سوالی داشتین تو کامنت ها بپرسین، جوابتون رو انشالله میدم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. دوستتون داریم. خدافظ. خداحافظ. خدافظ.